بگو کجا میخوایم بریم؟ هیچ جا. یعنی چی؟ خب حوصله‌ام سر رفته بود، گفتم تو هم بیا اینجا. یعنی میخواستی منم مثل تو اینجا حوصله‌ام سر بره؟ خونه میموندم بهتر بود. الان ما اینجا چی کار کنیم؟ خب اگه بخوای میتونی تلویزیون ببینی یا شایدم کتاب بخونی. یه لحظه وایسا، یه کتاب خوب دارم که اگه بخونی میتونی احساسات یه عاشق رو درک کنی و راجبش تصمیم بگیری. رمانای مسخره‌تو برای خودت نگه دار. من بهشون نیازی ندارم. تو دیگه از دست رفتی، اما من که هنوز نرفتم. چی؟ یعنی کیه زنگ میزنه؟ نمیدونم، بذار ببینم.